امروز میخوام کجا ببرمتون؟ درکه، یه جایی که همه شما میشناسین و یا بارها رفتیم، اما با یه گروه باحال خفن و یه عالمه فعالیت هیجان انگیز. با من همراه باشین. Don't forget to subscribe and like and welcome back to my channel. خب برنامه ما از اینجا آغاز میشه. یه مسیر پردار و درخت اما هم آب، با عبور از ساختمان‌های قدیمی سالها پیش ساخته شده و کافه‌های مختلف. مسیری که بسیار لذت بخش، در که برخلاف خیلی از کوههای دیگه شمال تهران هنوز همین آب تو رودخونه‌اش هست و دار و درخت بیشتری هم. خب از اینجا بازی‌های گروهی شروع میشه. بخش بزیر باشه نباشه 12 اصلا بهش نمیخورد 13 15 دخترم برد 3 نفر آخر سه نفری که به فینال رسید بچه 5 دقیقه دیگه 25 اوه 13 دو اول اگه قصد بخوازی بود بعد به این من نبود من بلندیش همون استایلت
قشنگ تو درش بیاری. واقعا دمتون گرم. بچه‌ها این قهوه مخصوص کوهنوردها و کوهستانه. باعث میشه تپش قلب نگیری. بعد در کنار اون چای کیک قفقازی زدیم. همراه زعفران. چی میشه؟ هم دماغ سر رو میگیره، هم سردی معده رو. برای اونا که مشکل روده و پلمه‌های عصبی روده دارن. دل اکبر بنفش زدیم. اینم بهتون بگم یه رکورد 1000 خورده رو قله توچال داریم، یه رکورد 2000 خورده نفر توی قله طلا. 2000 نفر رو قهوه داریم. خب چیپس و ماسموسی هم هست. بعدش که رفتی بالا کتابی هم هست؟ کتابی هم هست؟ فقط مزه کنید. نه کافه اگه هستشو بخواید پولیه. نه پولی نه. این دیلی اصلا پولی توش به کار برده نمیشه که ببینید. دو سری هم نگیری. سری اولیه که گشته دارن اول بیان. Feel free to leave a comment with your thoughts. If you enjoyed the video, please don't forget to subscribe and like. Thank you so much for watching.